سلام و درود به شما شنوندگان عزیز کانال یوتیوب شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و امروز میخوایم با هم درباره یک عملیات اطلاعاتی بسیار هیجان انگیز صحبت کنیم. بدون اغراق، شاید این عملیات یکی از بزرگترین عملیات‌های اطلاعاتی ایران در خاک اسرائیل باشه که تا امروز فاش شده. عملیاتی که نه تنها امنیت اسرائیل رو به لرزه درآورده، بلکه میتونه معادلات دیپلماتیک و نظامی دنیا رو هم متحول کنه. خب، داستان از اونجا شروع شد که دیروز تلویزیون ایران یه خبر منتشر کرد و بعدش فضای رسانه‌ای حسابی شوکه شد. خبر این بود که سرویس‌های اطلاعاتی ایران موفق شدن مقادیر بسیار زیادی، حدود 3 ترابایت از اسناد فوق محرمانه و بسیار حساس هسته‌ای اسرائیل رو به دست بیارن. اسنادی که گفته میشه از عمق خاک اسرائیل استخراج شده و با موفقیت به دست مقامات اطلاعاتی ایران رسیده. البته این عملیات مدتی پیش انجام شده، اما ایران به خاطر اهمیت فوق‌العاده زیاد این اطلاعات تا آخرین لحظه جلوی انتشار خبرش رو گرفته تا اطلاعات به طور کامل به دست دستگاه‌های اطلاعاتیش برسه و بعد خبرش رو منتشر کرده. خیلی از تحلیلگرها معتقدند که این سطح از نفوذ اطلاعاتی در کشوری مثل اسرائیل با اون همه کوچکی، نظارت شدید و ساختار اطلاعاتی نظامی پیچیده‌اش فقط با ترکیبی از عوامل انسانی، مهندسی اجتماعی و عملیات سایبری پیشرفته امکان پذیره. یعنی حتما یک یا چند شبکه کامل جاسوسی در فلسطین اشغالی فعال بودن که اعضاشون بخشی از بدنه دولتی و نظامی اسرائیل با دسترسی‌های خیلی بالا بودن که تونستن این حجم از اطلاعات طبقه بندی شده و فوق محرمانه رو استخراج کنن. اول یه نگاهی بندازیم به خود این اسناد، ببینیم اصلاً چی توشون هست. برای اینکه اهمیت این دستاورد رو بهتر درک کنیم، اول باید ببینیم وقتی میگیم اطلاعات هسته‌ای فوق محرمانه به دست اومده، دقیقاً داریم درباره چه جور اطلاعاتی حرف میزنیم. اگه ادعای 3 ترابایت اطلاعات درست باشه، باید بدونید که این حجم یعنی صدها هزار فایل، سند، نقشه، فایل صوتی و ویدئوی فنی که به راحتی میتونه کل ساختار هسته‌ای اسرائیل رو کنه. مثلا نقشه‌های دقیق تأسیسات هسته‌ای مثل دیمونا که سالهاست به عنوان قلب برنامه غیررسمی تسلیحات هسته‌ای اسرائیل شناخته میشه، میتونه اطلاعاتی درباره موقعیت دقیق، سیستم‌های حفاظتی، ژنراتورها، نقاط ضعف ساختاری و حتی مسیرهای اضطراری ورود و خروج رو فاش کنه. اطلاعات مربوط به ذخایر اورانیوم غنی شده، تولید پلوتونیوم یا راکتورهای مخفی، مخصوصاً اگه به شکل گزارش‌های داخلی و طبقه بندی شده باشن، ارزش استراتژیک فوق‌العاده‌ای دارن. فهرست اسم پرسنل علمی و نظامی که تو این پروژه ها فعالن، اطلاعات خیلی حساستریه که میتونه زمینه‌ساز تقابل هدفمند یا حتی حذف فیزیکی دانشمندان بشه، همونطور که تو پرونده شهید فخریزاده دیدیم. و قطعاً ایران از این فرصت استفاده میکنه تا ترس رو تا مغز استخوان دانشمندای اسرائیلی بفرسته. از طرف دیگه، اسناد همکاری‌های پنهانی با دولت‌های غربی یا آسیایی درباره فناوری هسته‌ای یا حتی حمایت‌های مالی و فنی میتونه نقاب دیپلماتیک اسرائیل رو تو مجامع بین‌المللی برداره. و شاید مهمترین دستاورد اسناد محرمانه‌ای باشه که دستورالعمل‌ها و راهبردهای نظامی اسرائیل رو نشون میده. مثلا در مورد حملات هسته‌ای در صورت یک درگیری گسترده یا حمله پیش دستانه از طرف ایران یا متحدانش. حالا اگه طراحی‌های ساخت کلاهک‌های هسته‌ای و بقیه تجهیزات نظامی هم جزو این اسناد باشه، دیگه اسرائیل رسما سیاه‌بخت شده. در مجموع این اسناد فقط یه سری افشاگری ساده نیستند، اینها ابزارهایی هستند برای طراحی آینده ایران تو تقابل کاملش با اسرائیل. خب، به نظرتون ایران با این اطلاعات چیکار میتونه بکنه؟ تصور کنید توی میدون جنگ هستید و نقشه کامل سنگرهای دشمن، حتی زمان استراحت نگهبانها و کدهای ارتباطیشون رو دارید. این دقیقاً همون اتفاقیه که تو حوزه نبرد اطلاعاتی افتاده.
ایران با این اطلاعات میتونه تو حوزه عملیات سایبری حملاتی طراحی کنه که نه تنها سیستم‌های نظامی اسرائیل رو مختل کنه، بلکه زیرساخت‌های انرژی، ارتباطات و حتی سیستم بانکی رو هدف بگیره. یادتونه که تو ماجرای ویروس استاکسنت آمریکایی‌ها با استفاده از اطلاعاتی که از یه فیلم بازدید محمود احمدی نژاد رئیس جمهور وقت ایران به دست آورده بودن، اون ابزار رو طراحی کردن و علیه ایران استفاده کردن. حالا با این همه جزئیاتی که دست ایران افتاده، مطمئن باشید حملات ایران این بار با دقتی در سطح جهانی و بی سابقه انجام میشه. تو حوزه عملیات نظامی، نقشه‌های تأسیساتی و داده‌های راداری سایت‌های هسته‌ای میتونه به ایران و متحدانش این امکان رو بده که نقاط کور و ضعف‌های دفاعی اسرائیل رو تو این سایت‌ها شناسایی کنن و حتی اگه لازم شد عملیات‌های دقیق موشکی یا پهپادی ترتیب بدن. تو فضای افکار عمومی دنیا، ایران میتونه از این اسناد استفاده کنه تا ثابت کنه اسرائیل تهدید واقعی برای صلح و افکار عمومی کشورهای اروپایی رو علیه اسرائیل بسیج کنه. این میتونه یه نقشه جنگ روانی گسترده باشه که ایران باهاش قبل از موشک‌ها افکار رو هدف میگیره. تو مجامع حقوقی و دیپلماتیک این اسناد میتونن به عنوان مدرک برای شکایت رسمی علیه اسرائیل تو دادگاه‌های بین‌المللی یا آژانس بین‌المللی انرژی اتمی استفاده بشن و حتی تو جلوگیری از فعال شدن مکانیسم ماشه هم خیلی تأثیرگذار باشن. دقت کنید که برای اسرائیل این افشاگری فقط یه تهدید امنیتی نیست. یه شکست تاریخیه تو اون روایت سازی که از قدرت اطلاعاتی و نفوذناپذیری خودش ساخته بود. این عملیات تبعات خیلی زیادی داره، از جمله: 1. بی‌اعتمادی داخلی. موساد و شاباک حالا باید به افکار عمومی، کابینه و حتی افسرهای خودشون جواب بدن که چطور چنین اطلاعاتی با این حجم و اهمیت به بیرون درس کرده. این موضوع میتونه اعتماد عمومی به ساختار اطلاعاتی رو از درون نابود کنه. 2. ایجاد رعب و وحشت گسترده و ضعف روانی. در واقع تمام اسرائیلی‌ها از شهرک‌نشین‌ها گرفته تا نیروهای نظامی احساس می‌کنن که دیگه هیچ نقشه، مرکز یا پناهگاه امنی براشون وجود نداره. وقتی امنیتی ترین جاهاشون به این راحتی توسط دشمن شناسایی شده و اسنادش از اسرائیل خارج شده، دیگه چه جای امنی میمونه؟ بازم یادآوری میکنم که ما داریم درباره کشوری صحبت میکنیم که عادی نیست. داریم درباره اسرائیل حرف میزنیم که تمام ساختارهای اجتماعیش با تدابیر شدید امنیتی گره خورده. این شوک روانی در بلند مدت کارایی تصمیم‌گیری‌های دفاعی و اعتماد به فرماندهان نظامی رو کم میکنه. 3. افشای چهره واقعی برنامه‌های هسته‌ای اسرائیل. سالهاست که اسرائیل سیاست نه انکار نه تایید رو در پیش گرفته و هیچ وقت رسما نگفته که بمب اتمی داره، اما از طرف دیگه به طور غیررسمی دشمناش رو تهدید می‌کرده. اگه ایران اسنادی درباره ذراتخانه تسلیحات هسته‌ای اسرائیل منتشر کنه، مخصوصاً اونایی که با ادعاهای قبلیشون تو سازمان ملل در تضاده، اون وقت مشروعیت بین‌المللی آمریکا و اسرائیل به طور جدی زیر سوال میره. اینجا باید یادآوری کنم که یکی از مهمترین کاربردهای این اطلاعات میتونه خنثی‌سازی دائمی مکانیزم ماشه برجام باشه. همون مکانیزمی که کشورهای اروپایی تهدید کردن ازش برای برگردوندن تحریم‌های سازمان ملل علیه ایران استفاده میکنن. ایران با داشتن این اسناد محرمانه از اسرائیل میتونه تو سازمان ملل، شورای حکام و حتی دادگاه لاهه این سوالها رو مطرح کنه که چرا تنها کشوری تو غرب آسیا که ده‌ها کلاهک هسته‌ای داره و حتی عضو NPT هم نیست، هیچ نظارتی روش نیست؟ چرا همین کشور که از همه خط قرمزها رد شده، حالا از ایران انتظار شفافیت داره؟ و چرا اروپا که ادعای اخلاق و عدالت داره حاضر تهدیدهای چنین رژیمی رو تایید کنه؟ با این فشار دیپلماتیک، حتی اگه مکانیزم ماشه فعال هم بشه، مشروعیتش تو افکار عمومی دنیا به شدت کم میشه. البته حواستون باشه که ضربه خیلی سنگین بوده و اسرائیل هم بیکار نمیشینه. احتمالاً اسرائیلی‌ها سعی می‌کنن بعضی از فرماندهان اطلاعاتی یا دانشمندای هسته‌ای ایران رو هدف قرار بدن تا نشون بدن هنوز برتری اطلاعاتی دارن. البته سابقه اسرائیل هم تو این زمینه روشنه.
همزمان با این کارها، رسانه‌های جهانی که خیلیاشون تحت نفوذ لابی صهیونیستی هستند، سعی میکنن ایران رو کشوری نشون بدن که داره با اسناد محرمانه باجگیری میکنن و در هر صورت بحث هسته‌ای شدن ایران رو دوباره داغ میکنن تا دنیا این شکست بزرگ اطلاعاتی اسرائیل رو فراموش کنه یا حرفها و اسنادی که ایران میخواد منتشر کنه رو بی اثر کنن. این کارها احتمالاً با تحریم‌های جدید سایبری، اطلاعاتی و نظامی علیه ایران همراه میشه یا شرکت‌هایی که تو این زنجیره مشکوک به نظر میرسن هدف قرار میگیرن. ایران نباید به هیچ وجه اجازه چنین تحرکاتی رو به اسرائیل و آمریکا بده. فراموش نکنید که جلوی دشمن نباید دست خالی موند. یا باید سلاحتون رو کنید یا اگه سلاحی در حد و اندازه حمله دشمن ندارید باید یه چیزی شبیهش بسازید. مطمئن باشید اگه ایران بتونه از این اطلاعات درست استفاده کنه وارد مرحله جدیدی از قدرت منطقه‌ای میشه، چون ایران ثابت کرده که دیگه فقط قدرت موشکیش نیست که براش بازدارندگی استراتژیک میاره، بلکه قدرت نفوذ و برتری اطلاعاتی هم میتونه نبردها رو حتی قبل از شروع مدیریت کنه. نوع جنگ ها تو دنیای امروز عوض شده و این یه اصله که هر جا حمله نظامی خیلی پرهزینه باشه، بازدارندگی اطلاعاتی و روانی تو جنگ نرم میتونه خیلی مؤثرتر عمل کنه. ایران حالا میتونه به جای اینکه هی تکرار کنه ما دنبال بمب اتم نیستیم، سند روی میز بذاره. سندهایی که نشون بده تهدید واقعی تو منطقه و جهان چیه و چرا باید نظم امنیتی غرب آسیا با محوریت ایران باز تعریف بشه. در پایان بازم تکرار میکنم که دسترسی ایران به اسناد فوق محرمانه هسته‌ای اسرائیل یه تحول اساسیه. این فقط یه پیروزی اطلاعاتی نیست، یه برگ برنده استراتژیک برای مدیریت آینده تو سطوح مختلفه، از امنیت داخلی گرفته تا سیاست خارجی. اگه این اسناد با درایت، هوشمندی و زمانبندی درست منتشر بشن، میتونن نه تنها تهدیدها رو خنثی کنن، بلکه ایران رو توی موضع تهاجمی فعال اما مشروع قرار بدن. خب، خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. لطفاً یه نگاه بندازید ببینید هنوز عضو کانال هستید یا نه. اگه نیستید، ممنون میشم فقط 10 ثانیه وقت بذارید و عضو کانال بشید. دکمه زنگوله رو هم بزنید و اگه از این تحلیل خوشتون اومد، لطفاً ویدیو رو لایک کنید. اگه این تحلیل براتون مفید بود، حتماً با بقیه هم به اشتراک بذارید. از همه دوستانی که از کانال حمایت مالی میکنن هم صمیمانه تشکر میکنم. هر جا هستید در پناه خدا باشید. بازم ممنون از همراهی شما عزیزان. بدرود.